پلان 10x11 اولین چیزی که جلب توجه میکنه موقعیت قرارگیری پله هست. پلان‌های تک واحدی بهتره که پله در یک گوشه قرار بگیره تا بتونیم از فضاها به خوبی استفاده کنیم. از درب ورودی که وارد میشیم، فضایی که اینجا قرار گرفته بلا استفاده است. یک فضای پرت به ما داده. دسترسی آشپزخونه از ورودی به خوبی تعریف شده چون نزدیک به ورودی هست. از این سمت وارد پذیرایی میشیم. چیزی که اینجا رعایت نشده تناسبات هست. یعنی شما ابعاد آشپزخونه رو اگه بخواین با فضای پذیرایی مقایسه کنین، میبینید که تناسبات رعایت نشده. دومین مورد اینه که وقتی از ورودی وارد میشین، در همون وهله اول درب اتاق خواب دیده میشه. یعنی تفکیک فضایی و عرصه ها رعایت نشده در این پلان. وقتی فرد وارد میشه، دید مستقیم به اتاق خواب داره. مورد بعدی قرارگیری سرویس بهداشتی در کنار اتاق خواب‌ها هست که این کاملا اشتباهه. در واقع سرویس یک فضای عمومی هست و باید از فضاهای خصوصی جدا طراحی بشه. مورد بعدی اتاق خواب هست که ابعاد استانداردی نداره. در واقع فضاها همینطور کنار هم چیده شده و تناسبات اصلا رعایت نشده. مورد بعدی تراس هست. تراس ها در این قسمت و این قسمت قرار گرفته. بهتره که تراس به صورت یه تیکه حالا یا سمت پذیرایی و آشپزخونه قرار بگیره یا سمت اتاق خواب ها. برای یک واحدی که تقریبا 95 متر هست نیاز نیست ما 2 تا تراس داشته باشیم. خب از حمام هم که نگم که دسترسیش از داخل تراسه و اینم کاملا اشتباهه. خب بریم با هم دیگه پلان اصلاح شده رو ببینیم. با توجه به مواردی که گفته شد 3 پلان متفاوت طراحی شده که وجه اشتراک این 3 پلان جانمایی باکس پله هست. این پلان اول هست، پلان دوم و پلان سوم. در هر کدوم از این پلان ها با تغییر مکان درب ورود به واحد ما به 3 پلان متفاوت رسیدیم. مثلا در پلان اول از این قسمت وارد میشیم، یه فیلتر ورودی داریم، فضای سرویس، در فیلتر ورودی فضای پذیرایی، دسترسی به آشپزخونه، یک تراس در آشپزخونه در نظر گرفتیم و فضای تقسیم و فیلتر ورودی برای اتاق خواب‌ها و حمام. در پلان دوم درب ورودی به واحد اینجا قرار گرفته. از اینجا وارد میشیم، یک فیلتر ورودی، سرویس بهداشتی، به سمت چپ پذیرایی و به سمت راست فضاهای خصوصی، 2 اتاق خواب، 2 کمد در دیوار بین 2 اتاق خواب و یک حمام عمومی و دسترسی راحت از ورودی به آشپزخونه. یک تراس هم که ورودیش از فضای پذیرایی هست اینجا در نظر گرفتیم. در پلان سوم ورودی واحد از اینجا هست. وارد یک فیلتر ورودی میشیم، سرویس بهداشتی، فضای پذیرایی و نشیمن، دسترسی راحت به آشپزخونه و یک فیلتر برای تقسیم 2 اتاق خواب و حمام عمومی. یه تراس کوچک که دسترسیش از خواب والدین هست. از این 3 پلان طراحی شده انتخاب شما کدومه؟ توی کامنت ها برام بنویس، پیج منم فالو کن.